از مغز تخمه تا تبدیلش به یه صبحانه محبوب رو اینجا یاد بگیر. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 400 گرم مغز تخمه آفتابگردان رو داخل تابه 10 دقیقه تفت بدید. داخل میکسر بریزید و پودر کنید تا کاملا خمیری بشه. یه پیمانه شکر رو با 3.5 قاشق غذاخوری آب داخل قابلمه بریزید و اجازه بدید بجوشه. شربت رو با یک تکه یخ تست کنید. باید کشدار باشه. به یه عدد سفیده تخم مرغ مقداری نمک اضافه و با همزن بزنید تا به حالت کف در بیاد. 1/3 قاشق غذاخوری پودر شکر اضافه و هم بزنید. ظرف رو برگردونید. اگه سرازیر نشد آماده است. شربت داغ رو کم کم روی سفیده ها بریزید و هم بزنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. پودر مغز تخمه ها رو داخل سفیده ریخته و یک دست کنید. داخل ظرفی که کاغذ انداختید بریزید و فشرده و صاف کنید. داخل یخچال استراحت بدید. بعد از 1 ساعت آماده سرو کردنه. به راحتی از قالب خارج کنید. و به این صورت برش بزنید. این حلوا شکری روسی رو به راحتی میتونی توی خونه آماده کنی و از طعم متفاوتش لذت ببری. نوش جان! اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.